درود به همه دوستان عزیز. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزش امروز شمع ماربل هلندی انعطافی است. کانال من سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز وسایل مورد نیاز رو بهتون معرفی میکنم. ابتدا همین صفحه سیلیکونی هستش که اینو خوب تمیز میکنیم، میشوریم، خشک میکنیم و زیر کارتون پهنش میکنیم. پارافین هستش، اسپی وکس یا گرانول گل روسی، اینا که به این صورت هستش گرانوله. یه پارافین بسیار منعطف و کشدانی بالا. اینم که به صورت مکعبیه، اینم اسپی وکسه، گرانول گل روسی. پس برای گل‌های دستساز حتما باید از این نوع پارافین استفاده کنیم. فتیله پارافین زده رنگ ها هستن. رنگ مایع میتونین استفاده کنین، هم از رنگ پودری، هم میتونین ساده استفاده کنین، هم شاینش. این الان شاینشه. این هم که پارافین مایع هست برای همین تمیز کردن صفحه سیلیکونی. شما هم میتونین این گل رو بدون قالب درست کنین، هم میتونین با قالب. اینا کاترهای فلزی هستن، آشنا هستید باشون. این یک مدلشه، اینم مدل دیگهش. حتی اگه اونا رو نداشتین، این مدلی داشتین هم میتونین استفاده کنین. بالاش یه حالت انحنا داره، فرو رفتگی داره. حتی میتونین از کاتر فلزی قلبم استفاده کنین. یا اگه نه مهارت به اندازه کافی دارین، میتونین اصلا کاتر فلزی استفاده نکنین. به صورتی که با قاشق پهن میکنین، میتونین همونو گلبرگش رو درست کنین. ابتدا برای شروع کار این اسپی وکس ها رو، حالا یا همین یا این فرقی نمیکنه، هر دو تا یه نوع هستن، فقط این گرانوله و اینم به صورت مکعبی میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. برای درست کردن این گل که ماربل یعنی دو رنگه و یه حالت رگه هایی داخل گلبرگ داره، بهتره که کم کم رنگ دوم بهش اضافه کنید. مثلا بیس کار شما نارنجی باشه، این رنگ قرمز رو میخوام بعد بهش اضافه کنم، میشه حالت رگه‌دار قرمز. کم کم بهش اضافه کنین، چون اصلا این رنگ دوم که رنگ قرمزه نباید زیاد قاطی بشه. ببینید من اول یه مقدار این نارنجی رو میریزم. گفتم میتونین حتی از رنگ پودری هم استفاده کنین. این بیس کار منه. این رو قاطی میکنم. این باید خوب قاطی بشه. رنگ اولی که میریزم خوب قاطی بشه. الان ببینید نارنجی داخل این پارافینه و قاطی شده و اگه قرمزم بریزم با قاشق هم بزنم ممکنه که همه با همدیگه قاطی بشه. بهتر این هستش که یه مقدار از این پارافینی که به رنگ نارنجی هست و داخل قاشق بریزید و بعد یه مقدار حالت یک نقطه قرمز رو بهش اضافه کنید و بعد اینو ترچ بگیرید. ببینید کاملا این دو رنگ و حالت ماربل در میاد. همه رو به همین صورت درست کنین و رو سطح سیلیکون پهن کنین. یه تعداد گلبرگ روی این صفحه سیلیکونی درست کردم گذاشتم. خب حالا من میخوام از این قالب استفاده کنم، از این کاتر فلزی. اینو کاتر میزنم. با انگشت روی لبه های کار، رو لبه های کارتون اینو خوب فشار بدین. این فتیله رو قسمت وسط قرار میدم و بعد حالا اینو به صورت از ابتدا اینو روی این فتیله
رولش میکنم. این قسمت وسط کارتونه. قسمت پایینم خوب محکم با 2 انگشت میگیرم و سفتش میکنم که به هم بچسبه. چون قسمت وسط گل یه مقدار کمرنگ تره، از اون گلبرگ کمرنگ استفاده کردم. حالا بعد بقیه گلبرگ ها رو دیگه به سلیقه خودتونه، هر کدوم دوست دارین میتونین بردارین، خوب کاتر بزنین. یکی از نکات کلیدی که دوستان باید دقت کنین هستش که این پارافین های در واقع انعطافی که همون اسپی وکسه یا گرانول گل روسی، اینکه رنگ باید کمتر داخلش ریخته بشه که برای درست کردن این گلای ماربل حتما از ترچ کمک بگیرین که این رنگ ها به این صورت 2 رنگ در میان. و دیگه اینکه وقتی که اینو با قاشق پهن میکنین رو صفحه سیلیکونی، نازک پهن کنین که این خاصیت انعطاف داشته باشه. الان من اینو اولی رو که زدم، دومی رو میخوام بزنم، درست روبروش میزنم. یه مقدار میتونم به این گلبرگاش فرم بدم، یعنی در واقع با همین انگشتم یه مقدار به این صورت فشار میدم و ممکنه کنارهاش کنده بشه، اصلا مشکلی نیست چون روی این بسته میشه. دومی رو درست روبروی این قسمتی که نیمه باز هست میذارم. ممکنه سر بخوره، حتما با دستتون روی این بدنه قنچه فشار بدین، بذارین این گلبرگ کاملا روش فیکس بشه. و اگه دیدین که ممکنه سر بخوره، از ترچ کمک بگیرید. یه مقدار فقط گرما بخوره کافیه، میره روش میشینه و بسته میشه. این الان دومین گلبرگش. اینو یه چند تا ادامه بدین یه مقدار پرتر بشه. تا این مرحله پیش رفتم، چند تا گلبرگ ها رو دور اون وسط اون قنچه گذاشتم. حالا باز گلبرگ ها رو روی صفحه پهن میکنم. یه قاشق برمیدارم، یه مقدار رنگ قرمز بهش اضافه میکنم، یه کم. بعد اینو میخوام رو صفحه پهن کنم، حتما باید نازک پهن کنم. گلبرگ ها رو کاتر زدم اینجا گذاشتم. اگه کم باشه دوباره این کار رو انجام میدم، بستگی به اون اندازه گل داره. حالا ببینیم بچه ها، این گلبرگ ها رو ببینید، دونه از این گلبرگ رو داخل همین انگشتم میذارم، میخوام بهش فرم بدم. فرم بدم یعنی اینکه دیگه میخوام اینو حالت بدم بهش. این لبه گلبرگ رو با انگشتام یه مقدار نازکش میکنم، شکل میدم به این صورت تابدار باشه. بعد یه انگشتم اینجور وسط قرار میدم، اینو به این صورت به سمت پشت برمیگردونم. این قسمت وسطش هم انگشت شستم میذارم، به این شکل فشار میدم که یه گودی بیفته و دوباره لبه هاشو به سمت پشت فرم میدم. حالا میذارم از یه قسمت شروع میکنم به گذاشتن. قسمت پایینش رو فشار میدم دیگه کاملا خوب خودش میچسبه. همینجوری ادامه میدم، دور تا دور گلبرگ میذارم. اگه دیدین مثلا گلبرگتون یه قسمت مثل الان یه شکاف کوچیکی خورد، با همین انگشتتون سفتش کنین
محکمش کنین، به هم بچسبونین. میچسبه. این قسمت پایینش رو محکم نگه میدارم. اگه احیانا دیدین که نمیچسبه و سر میخوره، مواظب انگشتتون باشین که نسوزه. با فاصله این ترش رو بگیرین، گرما بهش میده و باعث میشه که این به این گلبرگ به این گلتون بچسبه. خب بچه من دیدم که بهتره یه ردیف دیگه، ردیف آخر رو بزنم. سعی کردم گلبرگ های دو رنگ در بیارم که حالت ماربل بیشتر خودشون نشون بده. الان 2 تاشو در واقع 1 و 2 3 تاشو رو گذاشتم. حالا یا یه دونه دیگه میذارم یا 2 تا گلبرگ که گل بزرگتری بهمون بده. خب اینو گلبرگ و کاتر فلزی زدم و ببینید یه رگه های قرمز داخلش مشخصه. باز اینو حالت میدم. گلبرگ ها رو، این لبش رو به سمت پشت حالت میدم. قسمت وسطش هم اینجور جا باز میکنم که بتونم اونجا نصفش کنم. کنارش میذارم، کنار همون گلبرگه، و قسمت زیرش رو با یه فشاری خوب میچسبه. ببینید به این صورت قشنگ میچسبه بهش. فکر کنم یه گلبرگ دیگه اینجا نیاز داره. اندازه همونو میچسبونم. الان یکی دیگه بزنم دیگه تموم میشه. اضافه فتیله هم از اینجا کوتاه میکنم. یه مقدار پارافین رو ذوب کردم. حالا این پارافین میتونه یه مقداری از اسپی وکس باشه با سویا وکس. یه مقدارم رنگ داخلش ریختم. این ظرف شیشه‌ای رو شما ببینین، ارتفاعش رو نگاه کنین. با لیوان کاغذی که قسمت جلوش یه مقدار تا میزنیم. وقتی که این هنوز گرم هست و به همین صورت هنوز سفت نشده، این گل رز رو داخلش میذاریم. یه مقدار نگه داریم تا این قسمت ته گل رز داخلش بشینه. دوستان عزیز، آموزش امروز گل رز ماربل هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.